ما برای بررسی جزئیات این خبر از آقای بهنام امینی دعوت کردیم تا مهمان برنامه ما باشن. جناب امینی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. به نظر شما مقامات جمهوری اسلامی فردا با چه امیدی به روم خواهند رفت و اینکه دستاوردی که حکومت امیدوار از مذاکرات روم داشته باشه چی هست دقیقاً؟ درود به شما جناب متقی عزیز، همکارانتون. عرض کنم در گزارش شما هم دیدید فضا بسیار متشنج هست. در طی چند روز گذشته رسانه‌های امریکایی، رسانه‌ها در جمهوری اسلامی و رسانه‌های بین‌المللی این فضای متشنج تازه ایجاد شده رو بخشیش رو نمایش دادن، بخشیش پشت پرده است که قطعا ما از اون خبر نداریم. با چنین مقدمه باید عرض بکنم وضعیت بسیار بسیار دشوار هست. در گام نخست در پاسخ به پرسش جناب عالی، جمهوری اسلامی به باور من در این دور از مذاکرات با چنین حاله سنگینی از تنش تلاش میکنه که فعلا این انزوای دیپلماتیکی که دچار شده اون رو برطرف بکنه، در گام نخست چراغ مذاکرات رو روشن بکنه و با توجه به قدرت چانه‌زنی بالایی که داره تلاش بکنه همزمان با حفظ مذاکرات و باز بودن در مذاکرات مگر راهی پیدا بکنه. فراموش نکنیم سال 2015 هم در آخرین لحظات، در حساسترین لحظات، در حالی که دیپلمات‌ها چمدون‌هاشون رو برداشته بودن که به پایتخت‌های خودشون برگردند، یک اتفاق در واقع افتاد و به نتیجه رسید. اما این بار شرایط فرق میکنه. شاید جمهوری اسلامی امید داره مانند سال 2015 معجزه‌ای رخ بده. جناب امینی، تا چه اندازه آمریکایی‌ها آمادگی رویارویی با چنین خواسته‌ای رو دارند؟ آیا آمریکا اصلا تمایل به ادامه مذاکرات داره؟ واقعیت اینه که ما با دو رویکرد متفاوت از سوی امریکایی‌ها در طی 4 دوره مذاکرات گذشته روبرو بودیم. رویکردی که بخشی از اون طیف نزدیک به آقای ترامپ می‌آمد، از طیفی که به ماگا معروف هستش، و جمهوری اسلامی با وجود چنین رویکردی خیلی امیدوار بود، امیدوار بود بتونه غنیسازی رو حفظ بکنه. اما شرایط فرق کرده. اکنون فشارها بر دولت آقای ترامپ افزایش پیدا کرده. 2 جلسه طی 2-3 روز گذشته آقای مارکو روبیو در کنگره حضور داشت. فضای متشنجی در کنگره بود. سوالهای پی در پی از آقای مارکو روبیو نشان میداد که تا چه اندازه نیروهایی که در کنگره هستند و نگران این موضوع هستند فشار میارن، هم به آقای مارکو روبیو، هم به آقای جی دی وانس و دیگران. بنابراین امریکایی‌ها اگر در موضع کنونی که ایستادن با مطرح کردن این خواسته حد اکثری بخوان بایستن، شاید مذاکرات خیلی سخت باشه بگیم که به چه سرنوشتی دچار خواهد شد، مگر اینکه بار دیگه برگردن یک مقداری به اون موضع قبلی و یک روزنی برای مذاکرات باز بکنن، که البته اگر این اتفاق بیفته با توجه به صحبتایی که آقای مارکو روبیو در کنگره کرد یه مقداری لطمه میزنه به اون اعتبار دیپلماسی امریکا. و آخرین سوالم این هستش که سایه فعال شدن مکانیزم ماشه از طرف اروپایی‌ها چقدر ممکنه جمهوری اسلامی رو وادار به مصالحه بکنه به نظر شما؟ خب همه چیز به این دور پنجم بستگی داره. به نظر من این دور پنجم شاید سخت‌ترین دور چانه‌زنی مذاکرات، سخت‌ترین دور فعالیت واسطه از کشورهایی مانند عمان هستن. یعنی بالاترین سطح چانه‌زنی رو در طی 5 دور مذاکره ما در این مذاکرات خواهیم دید. مسئله این است، این خواسته حد اکثری که الان امریکا مطرح کرده، خب اگر جمهوری اسلامی این رو بپذیره طبیعتاً فضا باز میشه، میره به سمت اینکه مسئله مکانیسم ماشه هم حل بشه، میمونه جزئیات اجرایی اون، نظارت‌های اون، راستی آزمایی اون. ولی موضوع این هستش که جمهوری اسلامی در گام نخست تلاش میکنه با روشن نگه داشتن چراغ مذاکره همزمان غنیسازی رو در داخل خاک ایران حفظ بکنه. بنابراین باید در 2 جبهه متفاوت جمهوری اسلامی بجنگه، یکی مذاکره با امریکا، یکی هم در واقع مکانیسم ماشه. بنابراین آن چیزی که از این دور پنجم بیرون میاد میتونه تاثیر بگذاره. ببینیم چه اتفاقی خواهد افتاد بر مکانیسم ماشه. آقای بهنام امینی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب.